تنگ و تاریک و سرد و غمبار است، از اتاقم تگرگ می روید. شعرم از شوق زندگی خالی است، روی هر واژه مرگ می روید. از بهاری که نیست قصه نساز، من همینم، یخم، زمستانم. هم قدم با من شکسته نشو، جان به جانم کنی پریشانم. من شبی از جهان من پر زد، آنچه مانده توهم و گیجی است. آنچه من در ادامه می‌بینم زندگی نیست، مرگ تدریجی است. رفتم از خود به قاب آینه ها، تا نشانی بیابم از این مرد. تا بگویم چقدر تنهایم، تا بگویم عزیز من برگرد. رفتم از خود به کودکی هایم، روزگاری که قصه مهمل بود، روزگاری که قصه های کهن پیش من حکم وحی منزل بود. روزگاری که مرگ شوخی بود، از نگاهم پرنده می‌بارید. آسمان هم اگر که ابری بود، برگ‌های برنده می‌بارید. کودکی، خاطرات، آینه ها، هیچ ردی نمانده بود از من. مثل این بود دفتر شعرم، دست خطی نخوانده بود از من. خالیم از وجود، مثل عدم، بین دیوارهای زجرآور. میروم تا به انتها برسم، میروم روی پله آخر. میروم تا به سقف سر بزنم، تا زمین نقش سایه را بکشد. من هنوز از غرور لبریزم، یک نفر چهارپایه را بکشد.